امروزا یاسمن کار و فعالیت در انسمبل چمن چگونه صورت میگیرد؟ در انسمبل چمن کار و فعالیت ها به نهایت خوب است. تحت رهبری معلم عزیز هنرپیشه خلقی جمهوری تاجیکستان معلم محرمه شریفزاده کلی بانوان و جوان دخترانی که به انسمبل جلب شدند سرود و آهنگ های جذاب بهر مخلصان آماده و پیشکش گردانده ایستادند که در سال نو میلادی در یک چند برنامه های تلویزیونی به معرض بینندگان پیشکش گردید. و شما در این انسمبل اصلا کدام ساز موسیقی رو بیشتر می نوازید؟ در لحظه های اولین فعالیت کاریم بیشتر ساز موسیقی رباب قشقری را می نواختم. در حال حاضر باشد ساز موسیقی قانون را می نوازم به خاطر آنکه در ساز موسیقی قانون نوازنده ساز موسیقی قانون خیلی کم است و از این خاطر معلم خواهش کرده بودند که من ساز موسیقی قانون را ادامه دهم و به انسمبل با ساز موسیقی قانون برآمد کنم. یعنی که در برابر دیگر سازهای موسیقی گرچند که قبلا این دسته رو دسته ربابچی زنان میگفتن یا اینکه بانوان ربابی میگفتن و در برابر این خواستن که شما با ساز قانون یعنی که انمو کلکتیوی ربابچی زنان رو پورا کرده باشید با یک صدای مخصوص این ساز. مبصر سوال به شما است که چگونه که امروزها یکی از نوع‌های ورزش که فوتبال به نهایت یک مشهور است جهانی است و مخلصان زیاد هستند که تماشا میکنند و در برابر آن که شما صنعتکار هستید مخلص فوتبال هستید یا اینکه نه؟ میدونید من آنقدر به فوتبال مایل و رغبت ندارم. مخلصی هم حتی فقط در مثلا تیم هایی که مثلا تاجیکستان باشد با یگان تیم های دیگر دولت ها همون وقت غرور ملی ما رو فراگیر می شود وادار می سازد که من همون وقت تاجیکستان با پیش استقلال با پیش گفته در نزد تلویزیون تماشا کنم و مخلصی کنم. این خیلی مثلا بعضی آدم ها مثلا فناتی میسی و فناتی رونالدو یا فلان کلوب بهمدان عموما من شوق و ذوق ندارم و تصور ندارم و عموما پروا ندارم که میسی بازی میکنه رونالدو بازی میکنه بر من یگان عموما مهمیت بر شما نداره مهم نیست. من مخلصی من مثلا یک وقت در جام جهانی ایران تیم دسته ایران برآمد کرده بود اما وقت من یعنی که از خودمون فورس یعنی که برادرای ما که هستن همون وقت من مخلصی کردم برای ایران. مثلا برای دولت های همسایه‌مون نیز مخلصی برای دولت روسیه کردم. دیگر من در یگان برای یعنی که برای شما یک یعنی احساس های موسیقی باشد و شیشته باشد و ایجاد و خوانش و سرود و اجرایش باشد. برای من یعنی که فنای ادبیات تاریخ این چیزا را دوست می‌دارم و سازهای موسیقی مثلا اکاردیون آرمونی مثلا گیتار فورتپیانو ملودیکا اسبابای مثلا ضربی و همه اسبابای موسیقی رو در پیشم باشه الان میخوام که اون رو نوازم. مثلا اوزی یاسمن چونانی که قانون رو نواخت الان در دل من خیلی تاثیر گذاشت که چقدر یک مثلا به یگان هموازی نواخته ایستاده است خود میکنه که علاقه چند نفره نواخته ایستادن همه خیلی یعنی که یک انسامبل رو یک سیمفونیا رو یعنی که اجرا میکنه.